برنامه فضایی شوروی به نظر میرسه داستانی هست که به خوبی میشناسیم. نخستین ماهواره مصنوعی، نخستین انسان در فضا. اما آیا واقعاً همه چیز رو پشت این موفقیت‌های چشمگیر میدونیم؟ بسیاری از اسرار وجود دارن که هنوز هم محققان و علاقه‌مندان به فضا رو مجذوب خودشون میکنن. بیاین نگاهی دقیق‌تر به 7 معمای جالب مربوط به اکتشافات فضایی شوروی بندازیم. هیچ دلیلی برای پنهونکاری وجود نداره. انسان‌ها مدت هاست که ایده های خودشون رو روی حیوانات آزمایش میکنن. موش‌ها و خرگوش‌ها معمولاً قربانیان رایج آزمایش‌های علمی هن. اما توی رقابت‌های فضایی هم ایالات متحده و هم شوروی به حیوان بزرگتر و مقاومتری نیاز داشت. در سال 1957 زمانی که شوروی‌ها در تلاش برای تسخیر فضا از آمریکایی‌ها پیشی گرفتند، برنامه ارسال یک انسان به مدار به نظر در دسترس می‌رسید. اما این یک ریسک بزرگ بود. تو این زمان انتخاب بر روی یک سگ ولگرد به نام لایکا افتاد. او برای مأموریت تاریخیش در داخل اسپوتنیک 2 آماده شد. قبل از پرتاب او تحت عمل جراحی قرار گرفت تا دانشمندا بتونن پارامترهای حیاتی او رو در طول پرواز زیر نظر داشته باشن. زمانی که اسپوتنیک 2 پرتاب شد، لایکا به نخستین موجود زنده در مدار تبدیل شد. متاسفانه تاریخ او خیلی سریع به پایان رسید. اسناد رسمی شوروی اعلام کردند که این سگ به مرگ قهرمانانه‌ای مرد و مأموریت داده‌های ارزشمندی رو ارائه داد. در واقع لایکا در عرض چند دقیقه به دلیل گرمازدگی جان باخت و اطلاعات جمع‌آوری شده تقریباً بی اهمیت بودند. تنها در سال 1998 حقیقت این مأموریت روشن شد. سالها پس از سقوط اتحاد جماهیر شوروی، یکی از دانشمندان برجسته اعتراف کرد که این مأموریت تقریباً هیچ نتیجه ارزشمندی به همراه نداشت و اونچه برای لایکا اتفاق افتاد رنجی غیر ضروری بود. رقابت فضایی بین ایالات متحده و شوروی یک هدف واضح داشت: اکتشاف فضا و تسخیر ماه به عنوان یک جایزه نمادی. اما چرا این کره نقره‌ای دقیقاً به عرصه این رقابت تبدیل شد؟ برای درک این موضوع باید به زمانهای پس از جنگ جهانی دوم برگردیم، زمانی که متحدان سابق به سرعت به دشمنان تبدیل شدند. تنش‌های روزافزون بین ایالات متحده و شوروی که با رقابت تسلیحاتی و ایجاد مناطق نفوذ در پشت پرده آهنین تقویت شده بود، به تلاش‌های مداوم برای تسلط بر هر جنبه‌ای از زندگی تبدیل شد. از اقتصاد گرفته تا فناوری و ورزش که به میدان رقابت تبدیل شد. فضا به عنوان یک مرز جدید از امکانات، مکان مناسبی برای نشون دادن این بود که کدوم کشور واقعاً در توسعه و نوآوری پیشروه. ماه که در شب قابل مشاهده بود، هدف نمادین این جاه طلبی شد. نشانه ای از قدرت و پیروزی که قرار بود تعیین کنه چه کسی از رقابت جنگ سرد پیروز خواهد شد. بیاین به یکی از نظریه‌های توطئه قابل توجه در ارتباط با تسخیر فضا بپردازیم. داستان فضانوردان مفقود شده. بر اساس این داستان، اتحاد شوروی قرار بود افراد بیشتری رو به فضا ارسال کنه، اما سرنوشت بسیاری از اونها به طور رسمی اعلام شد و سرنوشت بسیاری دیگه به عمد از جهان پنهان شد. یکی از این داستان‌ها به نخستین مردی اشاره داره که به ادعای برخی قبل از یوری گاگارین به فضا فرستاده شده بود. این مأموریت قرار بود به فاجعه‌ای ختم بشه. کپسول از مسیر خودش منحرف شد و فضانورد بدشانس در چین فرود آمد، جایی که قرار بود به طور مخفی نگه داشته بشه. شوروی به دلیل ترس از شرم قرار بود کل موضوع رو پنهون کنه. در دهه 60 برادران ایتالیایی جودیکا و کوردیلیا ادعا کردند که این ضبط‌ها برای مستند کردن شکست‌های دراماتیک بودند که جهان هرگز از اونها آگاه نشد. آیا این داستان‌ها حقیقت دارند؟ اگرچه شوروی به خاطر اقدام‌های پرخطرش برای پیشی گرفتن از ایالات متحده توی رقابت فضایی شناخته شده بود، اما شواهدی وجود ندارند که داستان‌های فضانوردان مفقود شده رو به واقعیت تبدیل کنند. اسرار برنامه فضایی شوروی هنوز هم تخیل رو شعله‌ور می‌کنه، هرچند بسیاری از اونها احتمالاً هرگز توضیح داده نخواهند شد.
شخصیت‌های فوق‌العاده‌ای در تاریخ رقابت فضایی ثبت شدند، اما یکی از آندرریتدترین اونها الکسی لئونوف هست. در 18 مارس 1965 او کاری انجام داد که به نظر غیر ممکن می رسید. او نخستین مرد در تاریخ بود که از یک فضاپیما خارج شد و در خلأ فضا قدم زد. مأموریتی که لئونوف بر عهده داشت بسیار پرخطر و با درجه بالایی از عدم قطعیت همراه بود. فضاپیما او را به مدار برد و وظیفش این بود که از عرشه خارج شده و چند دقیقه در فضا قدم بزنه. همه چیز در کمال رازداری انجام شد. مقامات شوروی این رویداد تاریخی رو تا زمانی که لئونوف به طور ایمن به فضاپیما و سپس به زمین باز نگشت اعلام نکردند. پیاده روی فضایی هرچند فقط 12 دقیقه طول کشید، نیاز به شجاعت فوق‌العاده‌ای داشت. از اونجا که لباس فضایی به طرز خطرناکی در حال تخلیه فشار بود، او در تلاش‌های اولیه برای ارسال محموله‌ها به مریخ موفق نشد. اما او هنوز هم آرزوهایی برای سیاره سرخ داشت و به همین دلیل شکست ابرقدرت‌ها دلیلی برای تسلیم شدن نبود. برعکس، او با فرود بر ماه پیروز شد. شوروی تصمیم گرفت به شکلی چشمگیر پاسخ بده. یک مفهوم بسیار جسورانه بر روی میز قرار گرفت: استعمار مریخ. برنامه‌ها نه تنها شامل رسیدن به سیاره سرخ بود، بلکه یک مأموریت 1 ساله سرنشیندار نیز در نظر گرفته شده بود تا برتری علمی و فنی شوروی را ثابت کنه. این پروژه به قدری واقعی به نظر می رسید که آغاز شد، اما متاسفانه بدون تلفات نبود. در طول آزمایش‌ها چندین نفر و حیوان جان خودشون را از دست دادند و به همین دلیل برنامه بین سیاره‌ای کنار گذاشته شد و با وجود گذشت دهه‌ها بشریت هنوز منتظر نخستین مأموریت به مریخه. اینکه اتحاد شوروی نخستین کشوری بود که یک زن رو به فضا فرستاد ممکنه شگفت‌انگیز به نظر برسه، به ویژه با توجه به رویکرد اون زمان به نقش‌های جنسیتی در بسیاری از کشورها. این مأموریت هم یک چالش علمی و هم یک نمایش تبلیغاتی از قابلیت‌های سیستم شوروی بود. این مأموریت با بررسی 400 نامزد آغاز شد که از میون اونها 40 نفر انتخاب شدند و در نهایت والنتینا ترشکووا به عنوان کاندیدای نهایی انتخاب شد. نه به خاطر مهارت‌های فنی یا تجربهش، بلکه به دلیل بیوگرافیش که به خوبی با روایت شهروند ایدئال شوروی همخوانی داشت. او دختر یک کارگر بود و نماد وفاداری به سیستم به شمار می‌رفت و کاندیدای ایدئال برای قهرمان این حماسه فضایی بود. پرواز تاریخی ترشکووا در سال 1963 که به دور زمین چرخید، نه تنها ثابت کرد که زنان قادر به تحمل سختی‌های سفر فضایی هستند، بلکه بر تغییرات در رویکرد زنان در فضانوردی تأثیر گذاشت. موفقیت ترشکووا الهام بخش ناسا برای بازنگری در سیاست‌ها شد که در نهایت به ایجاد برنامه‌ای با مشارکت فضانوردان زن و پرواز سالی راید، نخستین زن آمریکایی در فضا، منجر شد. ترشکووا الهام بخش نسل‌های زنان بود که به ستاره‌ها می‌اندیشیدند. ممنون که همراهمون بودین. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنین و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.